اگر دوست داری فوت کوزه‌گری حلوا رو فقط با این نصف فنجون یاد بگیری، با اکوکو کمراه باش. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 1.5 لیوان شکر داخل قابلمه بریزید. 1.5 لیوان آب هم اضافه کنید. اگه دوست داشتید میتونید 1 قاشق چایخوری پودر هل اضافه کنید. شربت رو هم بزنید و چند دقیقه اجازه بدید بجوشه و بعد از روی حرارت بردارید. 100 گرم کره، 1 فنجان روغن روی حرارت بذارید تا کره ذوب بشه. 2 لیوان آرد اضافه کنید. حرارت باید متوسط باشه و مرتب هم بزنید تا مواد کاملا یک دست بشه. انقدر به هم زدن ادامه بدین تا به این صورت کاراملی بشه. مراقب باشید حلوا ته نگیره. شربت آماده شده رو اضافه کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. هم بزنید تا حلوا از دیواره ظرف جدا بشه. در مرحله آخر بیشتر از نصف فنجان ارده اضافه کنید. اضافه کردن ارده علاوه بر این که بسیار قوی هست، طعم فوق‌العاده‌ای به حلوا میده. وقتی ارده کاملا با مواد مخلوط شد، از روی حرارت بردارین و اجازه بدید خنک بشه. بعد هم تزیین کنید. حتما درست کنید و مطمئن باشید خوشمزه ترین حلوایی میشه که تا الان خوردین. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. نوش جان. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگه‌مون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد.